قاعدہ نمبر 7، دو پیش ان کی آواز نکالتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ دو پیش ان، با دو پیش بن، تا دو پیش تن، سا دو پیش سن، جیم دو پیش جن، حا دو پیش حن، کھا دو پیش کھن، دال دو پیش دن، زال دو پیش زن، را دو پیش رن، زا دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش سن، صاد دو پیش سن، داد دو پیش دن، تا دو پیش تن، زا دو پیش زن، عین دو پیش عن، غین دو پیش گن، پھا دو پیش پھن، کاف دو پیش قن، کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ان، ہا دو پیش ہن، یا دو پیش یون، الف دو پیش ان، الف نون پیش ان، با دو پیش بن، با نون پیش بن، جیم دو پیش جن، جیم نون پیش جن، زو دو پیش زن، زو نون پیش زن، عین دو پیش ان، عین نون پیش ان، پھا دو پیش پھن، پھا نون پیش پھن، کاف دو پیش کن، کاف نون پیش کن، میم دو پیش من، میم نون پیش من، یا دو پیش یون، یا نون پیش یون۔